به نام خدا. سلام، مرور سریع داشته باشم به پایتون بخش تاپل ها. خب ببینید اینجا من 5 تا تاپل تعریف کردم که بین در واقع جفت پرانتز میایم اینجا چند تا رشته رو میذاریم. اینجا هم باز همینطور میبینید چند تا رشته داریم. اینجا چند تا عدد صحیح داریم. اینجا فالس و ترو داریم، نوعمون بولینه و اینجا داریم نشون میدیم که تاپل ها میتونن ترکیبی هم باشن. یعنی چی؟ یعنی نوعشون میتونه در یه تاپل اعضایی داریم رشته، عدد صحیح، بولین، دوباره رشته، عدد اعشاری. خب ما این تاپل ها رو میتونیم به این صورت تعریف کنیم و تاپل ها خیلی شبیه لیست ها هستن، ولی یه فرق اساسی که دارن اینه که مثلا من الان وقتی یه تاپل اینجوری تعریف میکنم اینجا میسم رد، بعد نمیتونم این رد رو تغییر بدم و این مسئله رو باید تو ذهنمون داشته باشیم. و حالا اینجا من یه دونه تاپل تعریف میکنم شامل این اعداد که میتونه تکراری هم داشته باشه. مثلا 2 تا 20 داریم، مثلا نمرات دانشجویان یک کلاس بوده. طولش رو بخوام ببینم چی هست، 12 تا دانشجو ما داشتیم، نمره هر کدوم رو ذخیره کردیم. مثلا بخوام ببینیم چند تا 20 داریم، میگیم کانت 20، میگه 2 تا 20 داریم. اگه بخوایم ایندکس 20 رو پیدا کنیم میگه عدد 3، اولین 20 که میبینه تو خونه شماره 3 هستش. مثل لیست ها اندیس اولین عنصر 0، پس این 1، این 2 و این 3 هستش. حالا مثلا وقتی میگیم لیست، اینجا من الان اگه بگم تی 0 چی میشه؟ اگر این تی باشه تی 0 5. حالا اگه 1 2.4 هم قرار بدم، 0 و 1 و 2 و 3 رو به ما خواهد داد. میبینید به این صورت ما میتونیم اسلایس هم داشته باشیم و طبیعتا میدونی که منهای 1 آخرین عنصر تاپل رو به ما خواهد داد. خب مین توی تاپل بگردیم، کوچکترین عدد توی تاپل 5 رو به ما خواهد داد. با یه فور من میتونم کل داده های تاپل رو نمایش بدم. برای x توی تاپل پرینت کن x. حالا شما میتونید اینجا یه ایف هم بزنید بگید اونهایی که زوجن رو مثلا فقط بهم نشون بده. با این فور هم شما میتونید یک بررسی بکنید توی تاپلتون. اسم این بعد تی باشد. اسم تاپلم رو عوض کردم به تی. خب طول تی که دیدیم 12 است. برای آی توی رنج 12 یعنی آی اعدادی که داره، رقم هایی که داره 0 تا 11 هست. تی 0 تی 1 الی آخر رو میزنه، یعنی همه عناصر رو دارید میبینید. با این میتونم چک کنم که آیا این داده توی تاپل هست یا نه. آیا 20 توی تی هست؟ بله. حالا مثلا اگه بگم 200 چی؟ 200 داشتیم تو تاپل؟ نه. من 2 تا تاپل رو میتونم کانکت کنم. تاپل 2 رو تعریف کردم شامل 2 عدد 11 و 16. تی که دیدید چطوری بود توی بالا، اگر یادتون رفته من اینجا نشونتون بدم. تی این بود. من میخوام به انتهای این 2 تا عدد رو اضافه کنم. می‌نویسم تی به اضافه این تاپل 2 بذار توی تاپل 3 و میبینید که این 11 و 16 اضافه شد به انتهای در واقع تی ما و اسمش رو گذاشتیم تاپل 3. و حالا اگر این 16 رو به این صورت من پاک بکنم، اینجا ارور میده چون این رو به عنوان یک عدد صحیح در نظر میگیره. پس اگه خواستین یه عنصر اضافه کنید به انتهای تاپل، این کامو هم حتما بذارید که این رو نگاهش نگاه تاپلی باشه و این اتفاق به این صورت بیفته. و دوباره یه بار دیگه تیمون رو نگاه کنیم. حالا این تی رو من اگر آنپک کنم توی x و y و z، الان به من ارور میده، ولیو ارور میده چون تعداد عناصر تی زیادن نسبت به اینکه ما براش 3 تا جا گرفتیم. خب ولی اگر من اینجا یه ستاره قرار بدم، اتفاقی که میفته اینه که 5 توی x میره، 12 توی y میره و بقیه اینها میرن توی z. یعنی اگه z رو نگاه بکنی به این صورت شامل این اعداد خواهد بود. حالا شما اگر اینجا ستاره رو بذارید، اتفاقی که میفته اینه که 5 توی x میره، 17 توی z میره و کل این اعداد میره توی چی؟ y. و الان اگر این اتفاق رو نگاه بکنید
ببین این اعداد توی وای ذخیره شد. پس عملگر ستاره به من کمک کرد توی آنپک کردن. بعدم توی تی گفتیم که اگر خونه صفر رو مثلا بذاریم 100، این اجازه رو به من نمیده، تایپ ارور میده، میگه تاپل آبجکتیه که اجازه ما نداریم براش انتصاب انجام بدیم. خب چه کار کنیم؟ و کلی نکته دیگر رو شما میتونید توی آموزش برنامه‌نویسی پایتون به اضافه مثال‌های عملی در پایتون که من تدریس کردم و تو سایت فرادرس هست، برین توی درس 7 ببینید کلی نکته و مثال بیشتر نسبت به این مرور خیلی سریع که اینجا من داشتم، اینجا میتونید بهش برسید.